همچنین عنایت کنید ولایت اهل بیت علیهم السلام هم اینجوره. ولایت یه چیز دم دستی نیست که انسان به راحتی بتونه بهش برسه. دیدید این آیه قرآن رو که خدای متعال مثال میزنه، میفهمد الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبه اصلها ثابت و فرعها فی السما. میفهمد کلمه توحید، کلمه طیبه، حقیقت توحید مثل یه درخته، شجره پاکیست، ریشه هاش ثابت در زمینه و شاخ و برگش در آسمان، اصلها ثابت. البته ببینید این درخت هایی که ما ببینیم ریشه هاشون تو زمینه، شاخ و برگشون تو آسمانه، ولی درخت توحید، حقیقت توحید اصلش فوق آسمان هست، شاخ و برگش تو آسمانه، از طرف خدای متعال نازل میشه. فرمود اصلها ثابت فرعها فی السما و تؤتی اکلها کل حین به اذن ربها، همیشه و علی الدوام میوه میدهد. حالا روایات این شجره توحید رو معنا کرده. فرمود شجره توحید نبی اکرمن، امیرالمؤمنینن، ائمه علیهم السلامن، اصلش نبی اکرمن، فرعش امیرالمؤمنینن، شاخهاش ائمه هستن، برگهاش محبین و شیعیانن. میوهی که این درخت میده فرمود میوه علوم اهل بیت، معارف توحیده. یه روایت دیگری که این آیه رو معنا کرده حضرت اونجا اینجوری فرمودن اصل درخت توحید نبی اکرم و اهل بیتن، فرعش ولایت اونهاست. اگر کسی بخواد وارد محیط ولایت ائمه علیهم السلام بشه، فرمود فرعها فی السما، باید آسمانی بشیم. تا زمینی هستیم، تا تعلق به دنیا داریم، این تعلقات نمیذاره انسان وارد ولایت اهل بیت بشه، همنشین اهل بیت بشه. دعای ابو حمزه رو همتون خوندید، سیدی اخرج حب الدنیا من قلبی، آقای من محبت دنیا رو از دل من بیرون کن، اونگاه وجمع بینی و بین المصطفی و آله خیرتک من خلقک، اون وقت بین من و نبی اکرم و اهل بیتش جمع کن. رسیدن به اهل بیت، رسیدن به وادی ولایت، لازمش اینه ما آسمانی بشیم، از زمین فاصله بگیریم، از تعلقات دنیایی فاصله بگیریم. اگر وارد محیط ولایت امیرالمؤمنین شدید، اون وقت این فرع ولایت امیرالمؤمنین که سماواته، وقت دائما میوه های ولایت امیرالمؤمنین، معارفی که از امیرالمؤمنین نازل میشه به قلب انسان، انسان رو در وادی توحید پیش میبره. اونها معلم توحید هستند تا برسیم به سرچشمه توحید، تا برسیم به اصل این شجره، به حقیقت وجود امیرالمؤمنین، موحد کامل بشیم. پس عنایت بکنید این ماه باید این اتفاق بیفته. شب قدر یکی دیگه از خصوصیاتی که درش هست اینه، شب معرفت امامه. شبی است که حقیقت ولایت در دسترس انسانه، مثل حرم امام میمونه. امام همه جا حضور داره، ولی وقتی وارد حرم امام علیه السلام میشید، اونجا درهای ولایت امام و معرفت امام به روی شما باز میشه. شب قدر هم همینطوریست. همه زمانها زمانی است که امام در اونجا حضور داره. امام زمان، امام العصر دیگه، صاحب از زمانه. ولی شب قدر یه شب خاصی است که در اون شب درهای ولایت امام علیه السلام باز میشه، کما اینکه درهای قرآن باز میشه. لذا رسیدن به قرآن، رسیدن به معرفت امام علیه السلام در شب قدر آسانتره. همینطوری که شجره قرآن، درخت طیبه قرآن، میوه های خودشو در ماه رمضان در شب قدر تنزل میده تا راحتتر قلب ما بتواند از این میوه های قرآن استفاده کنه، به یقین برسه، به محبت برسه، به اخلاص برسه، به معرفت خدای متعال برسه. معرفت امام علیه السلام هم اینجوری است. خدای متعال در شب قدر درهای ولایت امام رو باز کرده. لذا خیر من الف شهره. اگر در غیر شب قدر انسان 1000 ماه زحمت بکشه، به اندازه شب قدر نمیتونه بهره مند بشه. اگر کسی این شب قدر رو پشت سر گذاشت و بهره مند نشد، دیگه باید منتظر بمونه، شاید یه شب قدر دیگری انشالله ماه رمضان آینده نصیب انسان بشه که درهای شب قدر به روی انسان باز بشه. پس بنابراین برای اینکه ما به توحید برسیم، از شرک نجات پیدا کنیم که همه عذاب ها مال شرکه، انسان موحد هیچ رنج و عذابی نداره، همه سختی ها مال شرکه. لذا موحدین هیچ وقت در عذاب نیستن،
موحدین اونها رو در سخت ترین حالات هم که بگذارید در آرامش کاملن، در رحمت کامل هستند، هیچ سختی رو تحمل نمیکنن. حتی عرض کردم در صحنه قیامت که دیگه سخت ترین صحنه هاست، تعبیر قرآن اینه اونها از فزع اکبر قیامت هم در امانن و هم من فزع یومئذ آمنون. موحدین هیچ رنجی نمیبرن، هیچ عذابی نمیبرن. همه رنج ها، همه عذاب ها مال این است که انسان از محیط توحید دور میشه، وارد محیط شرک میشه، ولو شرک خفی. اینها رنج میاره. باید پاک بشیم. پاک شدنش هم به نزدیک شدن به قرآن، به نزدیک شدن به اهل بیت، و فصل نزدیک شدن به اهل بیت و قرآن ماه رمضانه و قلب شب قدره که درهای قرآن بازه، درهای ولایت اهل بیت علیهم السلام بازه. ما از این وادی باید به سمت خدای متعال و اهل بیت حرکت کنیم، موحد بشیم. هممون هم میتونیم این کارو بکنیم. خب حالا عنایت بکنید، اگر کسی موحد نشد خودش دیگه معاقبه دیگه. این اسامی که شما در این دعای جوشن کبیر خوندید همین بود. اسامی خدا رو نام میبرید، میگید خدای تو علیمی، تو حکیمی، تو زنده هستی، خدایا همه اسماء حسنا مال توست، تو قادری، تو محبت داری، تو مجیبی، میشنوی. دیگران هیچ کارن. سبحانک، خدایا تو منزهی، لا اله الا انت، خدایا هیچ الهی جز تو نیست. اگر ما دیگران رو صدا زدیم، اگر ما از دیگران خواستیم، اگر ما به دیگران تکیه کردیم، خدایا تو منزهی، ما اشتباه کردیم. لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین که در ذکر یونسیه است و این راه نجات انسانه. اگر کسی توجه پیدا کرد که خدایا تو منزهی، اگر ما مشرک شدیم، اگر به غیر تو توجه کردیم، اگر از غیر تو خواستیم، اگر به غیر تو دل بستیم، اگر در دامنهای دیگه سر گذاشتیم، اگر دعوت شیطان و دنیا و نفس رو اجابت کردیم، خدای تو مقصر نیستی. سبحانک یا لا اله الا انت، جز تو الهی نبود، هرچه هستی تو هستی. اگر کسی بتونه اسماء خدا رو نام ببره زیبا، بعد احساس کنه او حاضر، لا اله الا انت، جز تو الهی نیست، حضرت حق حاضر ببینه، با او صحبت کنه، بگه لا اله الا انت، بعد بار گناهو به خودش به دوش بگیره، بگه سبحانک تو منزهی، بعد از او کمک بخواد، بگه خدای ما مشرک شدیم، گرفتار آتش جهنم شدیم، آتش شرکه، خدایا الغوث تو به فریاد ما برس، خلصنا من النار یا رب، تو ما را از آتشی که خودمون برای خودمون به پا کردیم، جهنمی که خودمون برای خودمون درست کردیم، خدای تو ما را نجات بده. این اون چیزیست که این شب ما باید بهش برسیم. توجه به حضرت حق، صفات او، اسماء و حسنای او، این 1000 اسمی که امشب نام بردید، و با توجه به این اسما ما حضور حضرت حق رو ببینیم، بگیم خدای همه کار تو بودی، دیگران هیچ کاره بودن، ما برای چی دنبال دیگران رفتیم، برای چی از دیگران خواستیم، برای چی به دیگران دل بستیم. سبحانک، اگر تونستیم اینو بگیم، بعد از خدای متعال کمک بخواید. خدای متعال اوست که ما را از جهنمی که خودمون برای خودمون درست کردیم نجات میده. حالا یه روایت بخونم، عرضمو جمع کنم که این جهنمی که ما باید ازش نجات پیدا بکنیم، این جهنم چیه، این نار چیه. روایت رو ابان ابن تغلب نقل کرده در کافی است. ابان ابن تغلب از شاگردان مقرب امام سجاد و امام باقر و امام صادق، مرحوم نجاشی در رجالش اونجا نقل کرده. امام باقر به ابان ابن تغلب فرمودن که بشین در مسجد مدینه و فتوا بده، من دوست دارم شیعیان در مثل تو امثال شیعیان در بین شیعیان من باشن، امثال تو در بین شیعیان من دیده بشه. یه همچین شخصیت بزرگواری است. فقیه بوده، قاری قرآن بوده، از سران قراء قرآن بوده. از امام صادق علیه السلام سوال کرد، این که خدای متعال در سوره بلد میفرماد فلقتحم العقبه، میفرماد ما به شما خیلی امکانات داده بودیم، علم نجعل له عینین و لسانا و شفتین و هدیناه النجدین، ما به شما چشم دادیم، زبان دادیم، شما رو هدایت کردیم. این همه امکانات شما بعد از یه گردنه عبور میکردید، از اون گردنه عبور نکردید. فلقتحم العقبه، اقتحام نکردید، با سختی باید این گردنه رو پشت سر میگذاشتید، این راه دشوار رو میرفتید. این همه امکاناتی که تو دنیا به شما داده بودیم برای این بود که از این راه دشوار عبور کنید. به حضرت عرض کرد آقا این عقبه چیه؟
حضرت یه جمله‌ای فرمودن که فقال من اکرمه الله به ولایتنا فقط جاز العقبه. هر کسی خدا او رو مکرم بداره، ولایت ما رو بهش بده، از اون گردنه عبور کرده. بعد فرمود نحن تلک العقبه، ما اون گردنه ای هستیم، ولایت ما اون عقبه ای است که من اقتحمها نجا. کسی اگه بتونه ورود به ولایت ما بکنه نجات پیدا کرده، هیچ خطری او رو تهدید نمیکنه. همه امکاناتی که تو دنیا به ما دادن برای اینکه از این گردنه عبور کنیم. بعد حضرت فرمود که میخوای یه جمله‌ای بهت بگم، یه حرفی بهت بزنم که از همه دنیا و اون چه در اوست ارزشمندتره. اهل افیدک حرفا خیر لک من الدنیا و ما فیها. این بیان امام صادق علیه السلام، همه ما هم امشب بعد از حضرت بشنویم. فرمود میخوای یه جو به ابان ابن تغلب، به این شاگرد مقربشون، فرمودم میخوای یه کلمه بگم، یه مطلبی بگم که از همه دنیا و اون چه در اوست برای تو مفیدتره. عرض کرد آقا بفرمایید. حضرت فرمودن آیه بعدی لطیفتره. آیه بعدی رو براش معنا کردن. خدای متعال میفرماد ما امکانات به شما دادیم که از این گردنه عبور کنید. و ما ادراک ما العقبه، میدونی این گردنه چیه؟ فک و رقبه. باید شما یه گردنی رو، یه آدمی رو آزاد میکردی. ظاهر آیه اینه که شما باید برده ها رو بخرید آزاد کنید. اون موقع برده بودن دیگه. گردنه ای که باید ازش عبور کنید در راه خدا پولتون رو بدید، برده آزاد کنید. ولی امام صادق فرمودن که نه، میخوای این آیه رو برات معنا کنم؟ خدای متعال چی میفرماد؟ فک و رقبه. خدای متعال میخواد بفرماد شما باید خودتون رو از آتش آزاد میکردید. اون گردنه ای که بعد ازش عبور میکردید این بود که بعد وارد وادی ولایت ما میشدید، و اگر وارد وادی ولایت ما میشدید دیگه از آتش نجات پیدا کرده بودید. فک و رقبه یعنی این. فرمود الناس کلهم عبید النار، همه مردم اسیر آتشن، برده آتشن، آتش رو میپرستن. میدونید آتش پرستی یعنی چی؟ انسان اگه با رغبت به طرف گناه رفت، این پرستش آتشه. پول خرج میکنه که گناه کنه، پول خرج میکنه بره جهنم، این آتش پرستی است دیگه. الناس کلهم عبید النار الا غیرک و اصحابک، غیر تو و دوستانه، غیر شما و دوستان اهل بیت. فرمود همه مردم برده آتشن، خودشون آتش رو میپرستن. که خدای متعال فان الله فک رقابکم من النار به ولایتنا، خدای متعال به شما منت گذاشته، گردنهای شما رو از آتش نجات داده. لذا در روایات میدونید فرمود النار ولایت و عدو آل محمد، حقیقت آتش ولایت اولیاء طاغوت، ولایت دشمنان نبی اکرم و اهل بیت. اونا هستن ما رو به شیطنت و کفر و شرک دعوت میکنن. نبی اکرم و اهل بیت آمدن تو این دنیا شفاعت کنن، ما رو به بهشت برسونن با خون خودشون، با شهادت خودشون. اونا میخوان ما رو از این گردن عبور بدن. اولیاء طاغوت، دشمنان ائمه علیهم السلام، میخوان ما رو جهنمی کنن. هیچ کسی جهنمی نمیشه الا با دعوت اونا، با وسوسه شیطان، با تحریک اونا. و مردم همه برده آتشن الا اونایی که وارد وادی ولایت اهل بیت بشن. اگر کسی از این گردن عبور کرد خودشو نجات داده.